اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من خسته نباشید عرض میکنم خدمت آقای سید عباس حسینی و بابت این تحقیقی که الحمدلله ابتدا گزارشی جناب آقای سید عباس از این رساله و کاری که انجام دادن، ما به هر ترتیب با اهتمام ویژه و کار متمرکز و مستمر و با دقت الحمدلله تونستن این رساله رو به انجام برسونن. سعیشون مشکور. بنده خیلی از این رساله لذت بردم، واقعا مباحث بسیار خوبی و خیلی هم خوب بیان شده و حالا یه سوال مقدر بنده جواب پیدا کرد و اون اینکه شما چرا در بیانتون اینقدر موفق بودید. متوجه شدم شما تدریس هم میکنید. دوستانی که تدریس میکنن نمیتونن اصلا عبارتهاشون رو مبهم و مجمل رها کنن، چون عادت کرده که تفهیم کنه به شاگرد، تو نوشته هاش هم یه جوری منعکس میکنه و این کار رو شما انجام دادید. بنده حالا حرفایی دارم عرض میکنم، ولی میخوام عرض کنم که هیچ مشکل زیربنایی و اصلی در ارتباط با این نوشته ندارم، بلکه اتفاقا افتخار میکنم که اینقدر تونستم بفهمم که اینا چیزهای صحیحیه، یعنی صحتش تازه افتخار میخواد. خیلی نکات قشنگ و بعدم یه بهانه‌ای شده تقریبا پایان نامه نوشتن یه جور امتحان دادنه و شما خوب امتحان دادید، یعنی درس‌هایی هم که قبلا خوندید و حالا خواستید اینجا منعکس کنید خوب منعکس کردید. این خلاصه معلوم باشه. من اینقدر این نوشته زیبا و بجا بود که این که بخوام صفحه نه، بلکه پاراگراف به پاراگراف، بلکه سطر به سطر شد. من خداوندم توفیق داد، مثلا به جهت بعضی کارها گرفتاری ها که داشتم، ولی گویا یک نیرویی هی به من میگفت اول اونو مطالعه کن بعداً برو سراغ چیزای دیگه و یه جوری هم تقسیم کردم که با توجه خونده بشه. تون برم جلو، بازم اینجورم نه. خب چون اینقدر من دقیق نگاه کردم، با اینکه خیلی رساله تمیزیه، حتی از نظر اغلاط لفظی، انشایی، املایی، تعبیری، تایپی به تمیزه، ولی وقتی چون اینقدر من دقیق نگاه کردم، چون واقعا نوشته شما خوب بود، من گفتم که حتی بعضی چیزها رو که شاید واجب نباشه اما مستحب هست خوب رعایت بشه. ببینید بعضی از این تذکرات بنده، حالا بعدم خودتون نگاه میکنید، یه مقدار ناشی از این بود که شما خیلی خوب نوشتید و اینقدر جذاب بود که آدم رو میکشید که آدم خوب مطالعه کنه و ولو اینکه مثلا مطالب بر آدم تکراری باشه، اما تکرار این مطالب 70 بارم باشه لذت بخشه، یه لذت خاصی داره و من به یک معنی واقعا استفاده کردم. این لشکری که آقای سید آورده آدم جرأت نمی‌کنه نقد کنه. من آقای میرصفا نیستم، من گرجیانم. عرض کنم خدمت شما که من تبریک عرض بکنم به اساتید بزرگوار و جناب آقای سید که همونطور که از استاد فرمودن قبل از حضور ایشون داشتم تعریف می‌کردم از نگارش عربی و نگارش بسیار متین و زیبا و کم غلط یا تقریبا بی غلط و کم غلط جناب آقای سید. همونطور که از استاد فرمودن ادبیات عرفانی رو به خوبی به کار بردید، یعنی اون مرز حرف زدید. بندم در ابتدا باید تشکر کنم از متن روان و سلیس و مباحث بسیار منظم و مرتبی که مطرح شده بود. اغلاط تایپی بسیار کم هست و بحث‌های در حقیقت ویرایشی هم به ندرت در رساله پیدا میشه و نکته بسیار بسیار مهمی که در رساله وجود داشت این بود که خروج از
محدوده موضوع خیلی کم بود، یعنی سعی شده بود در تمام عناوین نظرات این 4 عزیزی که در موضوع عکس شده بود کاملا مطرح بشه که این بسیار جای تقدیر و تشکر داره و جزو معدود رساله هایی بود که ما اصلا تو این حس ورود پیدا نمی کنیم. الحمدلله قابل تقدیر هست. هم متن روان، تنظیم حساب شده، نیاوردن مطالب غیر مربوط و یا ناصحیح، این خودش کار قابل تحسینیه. یعنی اگر یعنی واقعا تناسب با سطح دکتری هم داره. تنظیم رو به همین جهت هم از هم خیلی لذت بردم، چون مثلا مطلب داشت میرفت جلو، من گفتم الان ایشون پرواز میکنم دیگه، حالت رک و یابس رو میخوادیدم، نه کنترل شده و فنی، این قابل تحسینه به نظر من. خروجی کارم خیلی خوب شده. آقای حسینی از طلبه‌های خیلی مؤدب، متواضع، کوشا، مجد، خداوند بهشون لطف کردن، واقعا تونستن وارد این فضا بشن، مشغول بشه دل ما به این معارف و گره بخوره با این حقایق. لذت بخشه و اساتیدم فرمودن چقدر شیرینه واقعا. برای من که یادآوری خیلی شیرینی بود آقای میرسپاه فرمودن مرور این مباحث واقعا یه ابتهاج و لذتی. منم همینطور بود که آقای میرسپاه میخوندم منتظر این بودم یه جایی ایشون مثلا بالا بره پایین بیاد، بحث اصلا عوض بشه و نه، خیلی منظم، خیلی تحت اشراف و کنترل مطالب بیان میشه. خیلی بیان خوبی دارن ایشون، فهم خوبی دارن. فهم کلمات این اعاظم خودش به نظر من در حد یک رساله دکتریه، تا چه برسه به این که بگیم فرد بیاد اینا رو مقایسه بکنه، وجود اختلاف اشتراک رو در بیاره. همین که ورود کردید و خوب فهمیدید مطالب رو، گزارش خوبی دادید، واقعا زحمت کشیدید و رسالتون واقعا رساله ارزشمندی شد. من قبل از جلسه گفتم متن خیلی وزین و ارزش این که چاپ بشه و مورد استفاده قرار بگیره رو داره. لذت بردیم از کار شما و کار خیلی خوب بود. در این حال کار خیلی کار ارزشمندی از منظر به نظرم فلسفی عرفان و عرفان نظری کار خوبی انجام شد و گزارش دقیق و خوبی از فرمایشات اعاظم ارائه شده که استفاده کردیم. الحمد لله رب العالمین ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. به حول و قوه الهی و به یاری حضرت بقیت الله الاعظم عجل الله تعالی فرجه الشریف، جلسه دفاع از رساله جناب آقای سید عباس حسینی در رشته دکتری فلسفه اسلامی تحت عنوان بررسی و تحلیل صدور کثیر از واحد از دیدگاه برخی صدراییان و آیات و روایات در تاریخ 7/3/1402 برگزار گردید و هیئت محترم داوران نمره 20 رو برای این رساله در نظر گرفتن. امیدوارم ان شاء الله موفق و مؤید باشم. و السلام علیکم.